سلام دوستان، با شما هستم دلجوی خطلون در کانال خکر پک. چخیلی که با شما وعده داده بودیم که کانال ما اگر 1000 پادپیس چیکا بگذره نویگری ها زیادتر میشوه. یعنی که امروز برای شما یک نویگری را پیشنهاد میکنیم، 3 فونکسیای بهترین تلفن های اندروید. پس شما آماده باشید، ویدیو رو آغاز میکنیم. خب سر اول وارد میشویم به ناسترویکای تلفن. یعنی که در ناسترویکا وارد شدیم، وارد میشویم سویدنیا او تلفنی. خب در اینجا وارد میشویم و از اینجا باشد انتخاب میکنیم سویدنیا اوپو. یعنی که در اینجا ورسی اندروید گفتگی معلومات های تلفن است. در بالای همین ورسی اندروید تیز چند مرتبه پخش میکنیم و آن همین فونکسیا پیدا میشود. یعنی که بسیار بازی شوق آور است. خب در وقتهای خالگی میتونیم که بازی کنیم. خب دوستان عزیز، هر تلفن وابسته به فونکسیای خودش دارد همین بازی را. خب میتونیم که آن خیلی در وقتهایی که در تلفنتون یگان بازی نیست، یعنی که بازی کرده اعصابای خود را آرام کنید. خب باز فونکسیای دیگری که گفتیم، هنگامی که شما اینترنت ندارید میخواهید به یگان سایت وارد شید، مثلا وارد میشیم به براوزر خروم و از اینجا پایس میتیم سامونتیجی. یعنی که مثال به سایت سامونتیجی میخواهیم رویم، اینترنت نداریم، انا همین روزانه پیدا میشود. انا همین گویم دینازوری که میبینید در بالاش یک بار زیر میکنیم، بازی ما آغاز میشود. یعنی که بسیار هم بازی شوق‌آور است. میتوانیم که در این بازی کنیم و وقت خود را خوش کنیم. خب دوستان عزیز، انا میتونیم که بازی کردن بگیریم. خب بعدا فونکسیای سیمی که گفتیم، باز به ناسترویکا وارد میشیم. انا همین از پایان گفتیم وارد میشیم. بعدا باز همون سویدنیا اوپو نویسندگی است وارد میشیم و از اینجا باشد نمر سپورکی. در نمر سپورکی تیز 3 مرتبه زیر میکنیم. خب پرول تلفن میپرسد، مثال هر کس پرول خچه میدوند مثال میمونه. یعنی که بعدا به قفا میگردیم، در اینجا پیدا میشود پارامتر رزرباچگی. وقتی که با پارامتر رزرباچگی وارد شدیم، از اینجا میتونیم که بسیار فونکسیون ها را یعنی اداره کنیم. یعنی هنگامی که میخواهیم که یگان دوست خود را مثال ترسانیم که تلفنش مثال ویران شده است یا که دیگر، در این حالت میتونیم که یعنی همین خیلی گالچکویی که هستن مثال گریان کنیم. مثال همین گالچکا را گریان میکنیم. این فونکسیای تلفن خیلی شد. خب باز دیگر شنی گریان میکنیم. مثال دل خواه ترده که شما میخواین مثال دوست خونه ترسونین، انا همون خیلی میتونین که فونکسیو را گریان کردن گیرین. یعنی که چیزهای زیادی در اکران برآمدن میگیره. خب دوستان عزیز، اگر ویدیو با شما مقبول شده باشد لایک مونید، در کانال ابونه شوید و فکرهای خود را در کامنتاری نویسید. یعنی که کدام ویدیو را میخواهید ما برای شما همون ویدیو را پیشنهاد میکنیم. درباره تلفن باشد یا اینکه کامپیوتر، باقی در پناه خدا باشید.